منم آن کس که نبینم بزنم فاخته گیرم. من از آن خارکشانم که شود خار حریرم. به که مانم که سترلاب جهانم. همه اشکال فلک را به یکایک بپذیرم. ز پس کوه معانی علم عشق برآمد. چو علمدار برآمد برهاند ز زحیرم. ز سحر گر بگریزم تو یقین دان که خفاشم. ز ضرر گر بگریزم تو یقین دان که ضریرم. چو ز بادی بگریزم چو خسم سخره بادم. چو دهانم نپذیرد به خدا خام و خمیرم. نه چو خورشید جهانم شه یک روزه فانی. که نیندیشد و گوید که چه میرم که بمیرم. نه چو گردون نه چو چرخم نه چو مرغم نه چو فرخم. نه چو مریخ سلحکش نه چو مه نیمه وزیرم. چون منی خوار نباشد که توی حافظ و یارم. بر خلق ابن قلیلم بر تو ابن کثیرم. هنر خویش بپوشم ز همه تا نخرندم. به تو صد عیب بلنگم که خرد جز تو امیرم. نخورم جز جگر و دل که جگرگوشه شیرم. نه چو یوزان خسیسم که بود طعمه پنیرم. ز شرر زان نگریزم که زرم نی زر قلبم. ز خطر زان نگریزم که در این ملک خطیرم. همگان مردنیانند نمایند و نپایند. تو بیا کآب حیاتی که ز تو نیست گزیرم. تو مرا جان بقایی که دهی جام حیاتم. تو مرا گنج عطایی که نهی نام فقیرم. همراهان دیدار جان سلام، امیدوارم حال همتون خوب باشه. توی این قسمت میخوایم یه ریویوی داشته باشیم از مطالبی که تا به حال توی برنامه مطرح شده تا عزیزانی که هر دفعه به جمع ما اضافه میشن و با ما همراه میشن یه آشنایی و شناخت کلی از محتوای برنامه به دست بیارن. ما از اشعار شاعرای بنام گذشته خصوصا مولانا و حافظ توی هر قسمت از برنامه به عنوان کمک استفاده میکنیم و به خاطر همین مجبوریم از داستانهای مختلفی از ادیان مختلف مثل مسیحیت، اسلام، بودیسم یا حوادث تاریخی صحبت بکنیم تا درک مطالب برای تمامی مخاطبین ما راحت‌تر بشه. ولی هدف تبلیغ دین، طرز فکر یا مکتب خاصی نیست. هدف ما اینه که در مورد موضوعات خودشناسی و جهانشناسی صحبت و شفاف سازی کنیم تا اون استعداد و توانایی‌های گم شده انسانیمون که سالهاست زیر لایه‌های وجودمون محو شده رو پیدا بکنیم. توانایی که اگه پیدا بشه دیگه رنج‌های زندگی میشن درس‌های زندگی. دیگه ترس از مرگ از بین میره و زندگی دیگه ترسناک و مبهم و مرموز به نظر نمیرسه. وقتی این استعداد پیدا بشه دیگه ما انسان‌ها به جای مسابقه دادن و جلو زدن و جنگیدن با هم به یکی شدن و برابر شدن و عشق میرسیم. درک مطالب برنامه و پیدا کردن توانایی‌های ذاتی انسانی ما هیچ ربطی به سطح سواد نداره. درک این مباحث و مطالب قلبی و درونیه. یعنی هر کسی اگه واقعاً بخواد و سراپا اشتیاق و گوش باشه و بخواد میتونه به این شکوفایی درونیش دست پیدا بکنه. بیشتر از اشعار مولانا استفاده میکنیم چون اشعار مولانا کدهایی رو دارن که وقتی که رمزگشایی باز میشن در کنار علم روانشناسی که رشته من هست و آنالیز کردن علتهای اصلی ریشه‌ای و روانی و اجتماعی ما به چیزهای مهمی میرسیم که منجر به بیداری فکری ما میشه و اصلی ترین ابزار برای پیدا کردن این حقیقت فقط خصوصیات انسانی مونه که از راه شهود، تجربه درونی و بودن در زمان حال به دست میان. یعنی فرافیزیکی هن و به روان و درون ما مربوط میشن. شما نشونه‌های زیادی رو در مکاتب مختلف جهان مثل عقاید برهمن‌ها، بودایی‌ها، عقاید افلاطونیان جدید، فرامین زرتشتیان، اعتقادات سرخپوستان آمریکا، یوگی‌ها و خیلی از مکاتب دیگه میتونین پیدا بکنید. اینم بگم این راه عشقی که خیلی از ما داریم میریم قطعاً با رازگونگی آمیخته از عشق، ذوق و اشراق همراه خواهد بود. حرفای ما یک نوع تلاشه
برای درک حقیقته که بر این فرض بنا شده که عقل و حواس پنجگانه ما به دلیل خطاهای ادراکی قابل اعتماد و اتکا نیستن و تنهایی نمیشه باشون به حقیقت رسید. برای همین به نوعی تلاش فردی برای درک بیواسطه ی حقیقت نیاز داریم. یعنی اینکه از راه متمرکز کردن توجه به باطن و درونمون میتونیم به این حقیقت برسیم. خیلی از عزیزانی که توی این راهن و تجربه هایی رو کردن متوجه میشن که من چی میگم. این تجربه های درونی فرد رو قادر به کشف ماهیت هستی یا عمیق‌ترین ارزش ها و معانی زندگی انسانی میکنن. تمرین های رو هم پیشنهاد میکنیم مثل مدیتیشن و مراقبه یا ریلکسیشن که ما رو بیشتر به درونمون میبرن و باعث ایجاد یک ارتباط و درک عمیق‌تر نسبت به خودمون، افراد مختلف، جامعه انسانی، با طبیعت یا با جهان میشن. این روش برای خیلی ممکنه ناملموس و بیگانه و جدید به نظر برسه. هر چیزی که برای ذهن جدیده خیلی طبیعیه که اوایل ذهن در مقابل فهمیدن اون مطالب مقاومت میکنه، منکرش میشه یا ممکنه گارد بگیره و یا بخواد ازش فرار بکنه. ولی به مرور زمان بیشتر و بیشتر که باهاش آشنا بشه و آگاهیش بالاتر بره، بهتر و بهتر از قبل میتونه مطالب رو درک بکنه. بعد از اون ترساش دونه دونه ناپدید میشن و اعتماد بیشتری به خودش و جهانی که در اون زندگی میکنه پیدا میکنه. راحت و سبک میشه و به اصطلاح ما از خواب ذهنش بیدار میشه. این مهمترین هدف ماست، چرا که هر کسی که از این خواب ذهن بتونه بیدار بشه روی تمامیت کل هستی تأثیر بسزایی رو میتونه بذاره و این همون چیزیه که نسل ما و دنیای ما بیش از هر چیزی در حال حاضر بهش نیاز داره. امروز از غزل شماره 1612 از دیوان شمس مولانا یه شعری رو براتون انتخاب کردم که معنیش اینه که میگه من با این که نمیبینم ولی فاخته میگیرم. فاخته پرنده‌ایه که خیلی خوب میخونه و معمولا خیلی کم هم دیده میشه و انقدر هم حساسه که به محض این که متوجه بشه که کسی داره نگاش میکنه سریع میپره و میره. فاخته سمبل هوشیاری ما و زمان حاله که مولانا داره میگه من به جایی رسیدم که میتونم همیشه در هوشیاری و زمان حال باقی بمونم. مهمترین سوالی که هر انسانی از خودش در طی زندگیش میپرسه اینه که من کی هستم؟ اگر در طی زندگی جواب همین سوال رو فقط پیدا بکنه زندگی کرده و جاودان میمونه. در غیر این صورت اصلا زندگی نکرده و عمرش تباه شده. مولانا توی این شعر به زیبایی جواب همین سوال رو میده که من کی هستم که نمیبینم ولی این لحظه رو، این زندگی و عشق رو که به همون فاخته تشبیه کرده رو به دست آوردم. میگه من از اون خارکش هایی هستم که خار برای من مثل حریر شده. منظورش به زندگی، اتفاقات زندگی و حوادثیه که خیلی رو غصه‌دار و افسرده و دردمند کرده ولی همونها تو زندگی منم وجود داره و برای من مثل حریر شده. قدیما از نفت و گاز و اینا که استفاده نمی‌کردن، اونو برای گرم کردن خودشون مجبور بودن زمستون برن و خار جمع بکنن، اونا رو آتیش بزنن. کسی هم که خار حمل می‌کرد این خارا میرفت و پشتش رو زخم می‌شد و درد می‌کشید. ولی همیشه مجبور بود این عذاب رو تحمل بکنه تا بتونه خودش رو گرم کنه. مولانا اینجا ما انسان‌ها رو هم به عنوان همین خارکش‌ها مثال میزنه که حوادث زندگی، افسوس‌های گذشته، اگه کسی در حقمون بدی کرده، اگه فرصت‌های زندگی رو به هر دلیلی از دست دادیم، اگه از هر چیزی که توی موقعیت‌های مختلف زندگی بزرگش کردیم و داره رنجمون میده، تمام اینا همون خارهایی هستن که مدام داره تنمون پشتمون رو زخم میکنه و برای راحت زندگی کردن به ما داره پیشنهاد میده که باید این خارها رو از پشتمون در بیاریم. میگه منم مثل همه از این مشکلات دارم ولی چون راز اتفاقات زندگی رو فهمیدم این حوادث دردناک و خارها برای من مثل پارچه حریر نرم و لطیف شدن. میگه میدونی من شبیه کی هستم؟ من سترلاب جهانم. سترلاب یا استرلاب
اسم یک وسیله‌ای بود که در قدیم باهاش ارتفاع اجرام آسمانی مثل خورشید یا ستاره ها رو اندازه می گرفتن. به معنی جام جم یا جام جهنما هم هست. یعنی وسیله‌ای که باهاش میشه تمام این دنیا و هر اشکالی رو که توش وجود داره رو دید. مولانا میگه فضایی در من وجود داره که هر چیزی و هر اتفاق و هر نقش رو میتونم درون خودم جای بدم و موقعیتشون و چراییشون رو بفهمم و تعیین بکنم. کوه معانی همون انرژی زنده و هوشیاری ماست. میگه از پشت کوه معانی علم عشق طلوع میکنه. یعنی زمانی که ما به طبیعت نگاه میکنیم، به یه موسیقی زیبا گوش میکنیم، زمانی که دل کسی رو شاد میکنیم، زمانی که چند بیت شعر بسیار زیبا و پرمعنی میخونیم، یه حسی، یه هیجان شیرینی، یه انرژی غیر قابل وصفی درون ما به جوشش در میاد که همون حس زنده شدن و زندگیه. میگه اون لحظه های کوتاهی که این حس در عمق شما میجوشه و میلرزه، علم عشق که اینجا به خورشید تشبیهش کرده و میگه از پشت کوه زندگی و هوشیاری بالا میاد و طلوع میکنه، بعد اون شما علمدار عشق که همون خداست رو میبینید که ظاهر میشه، که من رو از زحیر یا بیماری ها و دردها و تمام ناخوشی ها رها میکنه. سحر یعنی فاصله بین تاریکی شب و روشنایی روز. مولانا اینجا میگه اگه من دائم بخوام توی ظلمت و توی تاریکی شب بمونم و از نور و روشنایی گریزون باشم و وحشت داشته باشم، تو شک نکن که من خفاش هستم. من اصلا آدم نیستم اون موقع. چون خفاش پرنده‌ایه که تمام زندگیشو توی تاریکی و توی ظلمت سیر میکنه. اینجا روشنایی و نور رمز زندگی و تاریکی سمبل منها، نگرانی‌ها و ترس‌های ما از گذشته و آیندن. سحر همون هوشیاری و زمان حاله که این دوتا رو به هم متصل میکنه. بیت بعدی مولانا میگه اگه من از ضرر و زیان فرار کنم و نخوام باهاشون روبرو بشم، بدون که ضریرم. ضریر یعنی کور. منظور اینه که چشم جان من کوره. اگه نتونم حقایق پشت این حوادث به ظاهر آسیب زننده رو ببینم و تشخیص بدم، یعنی تمام اتفاقات زندگی ما مثل بیماری خودمون یا عزیزامون، از دست دادن یکی از نزدیکانمون، اختلاف با همسر، فرزند، پدر و مادر و هر ناراحتی از هر کسی که باعث رنجش ما شده، باعث عذاب ما میشه، یا فرصتی که تو گذشته از دست دادیم، هر چیزی، ما به آخر دنیا نرسیدیم. این مشکلات برای همه پیش میان، نه فقط برای یک نفر. هر حادثه ای رو گرچه دارن بهت آسیب میزنن رو خوب ببین، آنالایزش بکن و قبول بکن که این حادثه توی داستان یا جریان زندگی تو وارد شده و میخواد تو ازش یه چیز خیلی مهمی رو بفهمی. باهاشون دلاویز نشو. وقتی خوب بهشون از زوایای مختلف نگاه کردی، آروم آروم حقیقت پنهان شده درون اون اتفاق رو میفهمی. پس هر چی میشه وحشت نکن. و یه مثالی میزنه، میگه اگه من از باد وحشت داشته باشم، یعنی به تهی و پوچ بودنم باور دارم و میترسم اسیر جبر باد و قربانی اون بشم، چون معلوم نیست از کجا در میارم. ولی اگه ترس از باد نباشه و من بپذیرم خودم رو توی آغوش باد بسپرم و مقصد دیگه مهم نباشه، اون وقت من به لذت پرواز و رهایی میرسم. بیت بعدی میگه من مثل خورشید نیستم که پادشاهی من فقط یک روز طول بکشه، یعنی صبح طلوع بکنم و شب غروب بکنم و بمیرم و فکر کنم که دیگه از بین رفتم. دقیقا مثل ماها که فکر میکنیم به این دنیا آمدیم، چند سالی زندگی میکنیم و بعدش از بین میریم، در صورتی که همون خورشیدی که به ظاهر طلوع و غروب میکنه و شب و روز میسازه همیشه در حال تابشه و اصلا مردنی نیست، غروبی در کار نیست. این فقط یک جلوه از خورشیده. مولانا میگه من مثل این چرخ و فلک نیستم، مثل مرغ نیستم.
فرخ یا جوجه نیستم، یعنی نه فکر میکنم مرغم اسیر دونه جمع کردن باشم و نه جوجم که به خاطر دونه و سیر شدن دنبال یه مرغی را بیفتم و وابسته به اون بشم. مثل ماه هم نیستم که در طول یه مدت زمانی، یک ماهی هی پر و خالی بشم. اینا همه فانی و ذلیلن. من اینها نیستم، چون تو رو یار و حافظ خودم قرار دادم. اگه به دنبال خلق تو و تایید اونا باشم میشم ابن قلیل، یعنی فرزند محدودیت و نقصان. ولی اگه تمام توجه هم تو باشی اون وقت ابن کثیر میشم، یعنی فرزند بیکرانی و بینهایت. کدومش بهتره؟ میگه من در این دنیا سعی میکنم حتی اگه هنری هم دارم اون رو مخفی بکنم تا توسط خلق ستوده نشم، چون اونها من و ایگوی من رو باد میکنن. بلکه سعی میکنم جلوی مردم حتی بلنگم یا نقص ها نشون بدم که مردم از دور و بر من دور بشن. ترجیح میدم آدم ها من و نقص های من رو بیشتر ببینن و دوست داشتنشون هم هیچ اهمیتی برای من نداره، چون هر نقاشی، هر هنرپیشه زیبایی، هر جراح زبردستی، نوازنده ماهر یک سازی، اندیشمندی، وقتی پیر میشن همه چیز رو از دست میدن و مردم اونا رو ول میکنن و میرن سراغ کسی که جوانتره. چرا باید خودم رو بازیچه دست مردم بکنم؟ همونطور که اونها منو باد کردن همونطور هم میتونن یه روز منو بهتر کنن. پس فایدهش چیه؟ میگه غذای من که شیرم دل و جیگره. دل و جیگر اینجا به معنی نور و عشق پاک و هوشیاری زندگیه، نه به معنای دل و قلوه یا غذای خاصی. اینا تمثیلن برای درک بهتر. میگه غذای من دل و جیگره. من مثل یوزها نیستم. منظور یوز پلنگ‌ها هستن که میدونین یوز پلنگ‌ها فیلاینن، یعنی از نژاد گربن، گربه های وحشی هن. میگه من گربه نیستم که با پنیر یا همون مسائل مادی و پست بشه منو سیر کرد یا گولم زد. گربه با اونو گول میخوره و راضی میشه، نه من از شرر و آتش هراسی ندارم، چون از جنس طلا و طلا از آتش ترسی نداره. پس هر خطر و اتفاق و حادثه‌ای هم منو به وحشت نمیندازه. برای اینکه در ملک خطیر یا زمین یا جای مهمی هستم، برای همین اینجا اومدم. پس از بیماری، از جدایی، از آینده، از اتفاقات مختلف نمیترسم. میگه همه چیز و همه که هست در این دنیا فانی هن و موقتی هن. و میگه این فقط تو هستی که ابدی و جاودانه‌ای و میخوام فقط به تو ملحق بشم. تو مثل گنجی برای من هستی که خودم میدونم چقدر ثروتمندم، گرچه ممکنه از نظر مردم فقیر و نیازمند به نظر برسم که برام هیچ اهمیتی نداره که اونا دربارم چی میگن. پیام مولانا همینه که میگه مثل خارپشت خارها رو محکم به پشتت نبندی و خودتو تو عذاب گذشته و آینده نگه نداری. وقتی این بار خار رو که مجموعه اتفاقات گذشته یا مسائل نیومده آینده یا روزمره هستن رو پایین بذاری و سعی کنی ناخالصی ها رو از خودت دور کنی تا به نتایجی برسی و چیزهایی رو تجربه بکنی که تا به حال تجربه نکرده بودی. اینها همون چیزهایی هستند که ما توی این برنامه باهاشون سر و کار داریم و درباره‌شون صحبت میکنیم. عزیزان ممنونم از همراهیتون تا این قسمت از برنامه. اوقات خوشی رو براتون آرزو میکنم و تا هفته دیگه همتون رو به خدا میسپارم. خدا نگهدارتون.